اشخاصی که برمدن در صحبترانی رحمانوف چکار کردن؟ سخنرانی کردن. یکی از آنها اینجا نامش نویسم، جمالزاده بهروز، نامزد علم‌های تکنیکی و آموزگار دانشگاه تکنیکی. در یک سوال کوتاهی که چی پیشنهاد میکنی برای یعنی بهتر ساختن فضای کشور در همین ساعت که مردم میلشون زیاد شود برای تحصیل کردن، جواب دادن نتوانست. چون اون کاغذی را که براش نوشتن از اون کاغذ صحبت کرده زیاد نمیتونه، اون کاغذ براش نوشتن دادن در چارچوب همون کاغذ نوشتگی مثل رحمانوف اون چارچوب کاغذ داره از همون بیرون نمیبره، ایرم در اون چارچوب کاغذ از اون بیرون هیچ چیزی گفتن نتونست. باز مجبور شدن که یک معلمه دیگر از فن فیزیک از همون یک تالار بزرگ سر و صدا کرده یک نفر پیدا کردن که اونم برآمد در اونجا یک پیشنهاد کرد که باز هم به رحمانوف محقول نشد، خوشش نآمد. شما ببینید سبب اصلی که جوان آموزگار است، در دانشگاه درس می‌دهد، در فن دقیق خوانده است و یک چیزی آزاد یک پیشنهاد کرده نمیتوند، چی از کجا سرچشمه میگیرد؟ چی مشکل دارد؟ اصلا مشکل در یک جای است، آزادی ندارد این جوان که فکر کند. جوان رو برای اختراع کردن آزاد باید بگذاری. هر زمانی که جوان آزاد چید، افکاری آزاد داشت، اندیشه آزاد داشت، اون جوان بزرگ میشود، میتواند بیاندیشد. در همین صحبترانیش رحمانوف گفت که زیاده از چند میلیون کتاب در زمان یک جشن برگزار کردن برای فروغ صبح دانایی بود، چند هزار کتاب فروخته شد. از شاعران دعوت کرد که ایجاد کنید، کجا هستید ایجاد نمیکنید؟ کجا هستید کار نمیکنید؟ ایجاد نمیکنید. مدام یکی از نویسنده های مشهور کشور ما شما بویمتوف یک کتاب خیلی تاریخی مهم نوشتند و او را در تاجیکستان چاپ نکردند، به نشر نرساندند. هزارها دانشمند این کشور ما و شما امروز در خارج قرار دارد و ده ها کتاب می نویسند، او را در یگان جا نشر نمی کنند. مشکلات ها خیلی زیاد است. من نمیفهمم که آقای رحمانوف با کدام فن دقیق اینا را روان میسازد. برای رحمانوف کی باید ایجاد کند؟ هر کسی که باید مدایی بخواند. بعضی این که باز میگوید که ما هر سال 100,000 جای کاری میسازیم، 70% این جای کاری به جوانان روان کرده میشود. هر سال 100,000 در 7 سال چند میشود؟ 700,000. مادامی که چند ماه پیش در روز تبریکاتی جشن عید رمضانش و در روز سوگندیات کنیش همین رحمانوف از میکروفون های بلند گفت که در طول 7 سال گذشته ما 1 میلیون جای کاری ساختیم. یگان حرفی که رحمانوف میزند با حرفی که یک ماه پیش زدگی بود راست نمیآید.